یه نفر تو تاریخ هست که گفته باشه من از ترس علی ابن ابی طالب شب تا صبح خوابم نبرد؟ تو کدوم کشور تو دنیا که هزارها آدم از ترس حکومت خوابشون نبره؟ این وظیفه نیست، این واجب شرعی که هست، واجب عقلی نی. هر عاقلی بهش عقلش امر نمیکنه که تو بیا در این حد کمک کن که بلکن تو دنیا حکومت‌ها، حالا چه حکومت‌های اسلامی که اینا سزاوارتره از علی ابن ابی طالب یاد بگیرن، چه حکومت‌های غیر اسلامی اونام یاد بگیرن، ببینن علی ابن ابی طالب اقتصاد رو چجوری جمع و جور کرده بوده که یه نفر گرسنه تو این کشور پهناور با کمی مواصلات نبوده. حالا ها ممکنه قحطی کم اتفاق بیفته چون وسایل هست. اگه یه کشوری یه جایی بارون نیامد، آب نداشت، مشکل داشت، با طیاره است، با سیاره است، با باخره است میفرستن غذا. قحطی مگه قحطی صناعی درست کنه؟ زمان سبق که بوده قحطی طبیعی بوده، قحطی میشده، اما تو این قحطی ها یه نفر از گرسنگی مرد. کون یه نفر اسمشو بیارن. چرا نبوده؟ چون علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه اقتصاد را یه جوری برنامه ریزی کرده بودن و برای عمالشون می نوشتن که در هر کم و زیادی، در بارون بیاد نیاد، خشکسالی بشه، وبا بیاد، نعوذ بالله مریض بشن، اما اینجور نبوده که مردم از گرسنگی بمیرن. وقت بیاد در همین تواریخی که عامه نوشتن که در دست هست، از تاریخ طبری بگیرید تا تاریخ ابن اسیر بگیرید تا ابن خلدون بگیرید تا دیگران، ببینید زمان حکومت‌های غیر امیرالمؤمنین صلوات الله علی امیرالمؤمنین 1000 نفر مردن از گرسنگی تو فلان قصه، 10,000 تو فلان قصه مردن، 20,000 تو فلان قصه مردن، همدیگر رو خوردن مردم از گرسنگی، 30,000 مردن، یه جا نوشته 50,000، 1 و 2 و 10 و 100. اسمش هم حکومت اسلامی بود. اسلام علی ابن ابی طالبه، نه اسلام بنی امیه و بنی العباس.